به اکسپو جهانی 2025 خوش اومدید. اینجا شهر اوساکا کشور ژاپن و روز دوم شروع اکسپو جهانی امساله. این اکسپو جهانی هر 5 سال یه بار توی کشور جدیدی برگزار میشه و در ضمن خیلی از این بناهای معروف دنیا مثل برج ایفل پاریس و اتمیوم بلژیک هم دقیقاً برای همین اکسپو جهانی قبلا ساخته شده بودن، همچنان هم وجود دارن و بعداً حتی تبدیل شدن به نمادهای اصلی این کشورها. توی غرفه‌های مختلفی که از کشور مختلف هست، هر کشوری اومده روی یک یا چند تا چیز مختلفی که میخواد به دنیا ارائه بده در رابطه با اون کشور تمرکز کرده و هیچ قانون و قاعده خاصی هم نداره. بعضیا اومدن روی جنبه‌های فرهنگی بیشتر تمرکز کردن، بعضیا اومدن روی تکنولوژی‌های جدیدشون تمرکز کردن، بعضیا روی هنر و بعضیا همه اینا رو با هم دیگه آمیخته کردن. یه سریاش هم اومده مثلا رو فشن اومده تمرکز کرده مثل فرانسه و بعضیا هم فقط اومدن روی جاذبه‌ها و زیبایی‌های بصری، بینایی، بویایی و اینجور چیزا تمرکز کردن. خیلی جالبه که بریم ببینیم هر کدوم از این کشورها چی آوردن که امسال توی این اکسپو به دنیا ارائه بدن و چه پیامی رو میخوان برسونن. سعی میکنیم توی این 2 روزی که اینجا هستیم تا جایی که میتونیم به کشورهای مختلف سر بزنیم و به شما نشون بدیم. قطعا 2 روز یا 1 روز و نیم کافی نیست برای گشتن کل این اکسپو، ولی ما تلاش خودمون رو میکنیم بریم با هم دیگه این اکسپو جهانی امسال رو بگردیم. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشن اکسپلوررز. با ما همراه باشید. در ضمن با اون که اکسپو توی شهر اوساکا، خود شهر اوساکا رو توی این قسمت از سفر نمیگردیم و توی این ولاگ نمیبینین. قبلا توی همین سفر هفته پیش اومده بودیم اوساکا، یه ولاگ دیگه از شهر اوساکا گذاشته بودیم که پیشنهاد میکنم اونو هم ببینید. بعد از اوساکا رفتیم هیروشیما، بعد برگشتیم توکیو. الان در انتهای سفر برگشتیم اوساکا که بتونیم 2 روز اول نمایشگاه جهانی رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که ولاگ اوساکا رو هم جداگونه ببینین. بعد از این دیگه سفر رو پایان میدیم و برمیگردیم آمریکا سر خونه زندگیمون. Kissy face into your palm and try not to kiss it's for real. Red hot, that's from. این عروسکرم که میبینید نماد ورلد اکسپو 2025. میخوام فالت بگیرم. مگه میشه همه رو اجباری با مترو بفرستن؟ چقدر باحاله. وای سفینه الینا خورد تو ساختمون. ایرانی؟ بله ایرانی. فقط ژست این کانگورو رو ببین. میگه آرزو تو برای دنیای آینده بنویس. ببین نیکا تا الان نظرت چی بوده راجع به پاویلیون آمریکا؟ بچگونه بود. با تمام وسایلمون پا شده اومدیم از توکیو دوباره به اوساکا. این شینکانسنی که میبینید مال دیزنی سیه. توکیو دیزنی سی. ببین چقدر رنگ و رنگه. با شینکانسنای دیگه فرق داره. آره چقدر جالبه. این دیگه آخرین باری بود تو این سفر که سوار این قطاره شینکانسن یا قطار گوله‌ای ژاپن شدیم. خیلی تجربه خوبی بود. چندین بارم هی رفتیم و اومدیم، واسه همین بیشتر از حالت عادی سوارشون شدیم. این 2 روزی که مونده فقط به سمت رفت و برگشت به اکسپو با قطارهای معمولی قطار داریم. حالا فعلا بریم با یه خط دیگه برسیم به هتلمون، وسایل رو بذاریم و بدویم بریم اکسپو که دیگه این نصف روزی که مونده رو اونجا باشیم. فردا هم کامل هستیم. با یه خط قطار دیگه اومدیم ایستگاه نامبا در مرکز شهر
که دفعه قبلی هم همین محله نامبا موندیم چون که بهترین نقطه اوساکا. این دفعه هم همینجا هتلمون رو گرفتیم و حالا رسیدیم به اینجا. یه شاپینگ مال بزرگ هم داره. من رفتم از این جورابای مدل ژاپنی گرفتم که حالت عروسکی، لباسای عروسکی بتونم بپوشم. به علاوه یه پوکیمون از یه وندینگ ماشین که فقط عروسک می‌فروشه. چه جالبه این. می‌خوای پیکاچو رو بخوری؟ آره این $2. از ایستگاه مترو اومدیم بیرون ببینین چه بارونیه. بارون اومد و یادم داد تو زورت بیشتره. حالا این بارون رو کجای دلمون بذاریم؟ میخوایم بریم اکسپو. آره یه جای دلمون باید بذاریم. الان تا هتل حتی نمیتونیم بریم. رای به جز گذاشتن یه جای دلمون نداریم. بذاریم یه جای دلمون بریم. بریم اینجا یه چتر بخریم از همین بازار دالونیه که بغل ایستگاه بود. بچه پوکیمون، چتر پوکیمون یه بس از اینا یووی پروتکشن هم داره، یووی هنری. چه خوب. بردا بریم. دوری و من دیگه ته دنیا قلبت نوک قله قافه. وضعیتی داریم میریم ما، یعنی این همه ساک داریم. اگه این همه ساک نبود الان قشنگ چست و چابک بودیم ها، ولی الان به خاطر این ساکایی که داریم دردسرمون برای رسیدن به هتل زیر بارون، هم چتر بگیری دستت، هم راوت کنی، هم 2 ساک بگیری، خیلی خیلی بیشتر میشه دیگه. واسه همین من خودم همیشه عاشق سفر سبکم. هرچی لوازم بیشتر میشه آدم سرعتش میاد پایین، زمان از دست میده و سختی بیشتر میکشه. خلاصه اینم خواستم همینجا ثبت کنم که به یادمون بمونه. چترم هم ببین چه بلای سر شما. حالا فعلا سخت بالا سرمونه، یه ذره دست و بالم باز شده. دلیلی هم که ما حالا این همه ساک داریم اینه که خب تو فصل سرما از اول مجبور بودیم بیشتر وسیله بیاریم چون سفرمون 1 ماهه بود و یه بخشش تو کره خیلی سرد بود. بعد به خاطر همین با 2 کریان کوچولو نمیشد بریم مثل خیلی از سفرهای طولانی دیگه‌مون. نیکام کلی خرید کرد و این شد که مجبور شدیم یه ساک دیگه هم به ساکامون اضافه کنیم. فقط به من نداره، همه ماها هر کدوم 2 چمدون و یه دونه ساک داریم. چون بقیه بچه‌ها خیلی سبک سفر نکرده بودن دیگه، نیکام گفت پس حالا که بقیه باید حمل کنن دیگه منم بذار خریدمو بکنم یه ساک اضافه حمل کنم. وگرنه سبک سفر من و نیکا به خصوص اگه تو فصلی که باشه که هوا خوبه، برای حتی 2 ماه سفر، 2 ماه خورده سفر فقط با نفری یه کریان کوچولو رفتیم و خیلی خیلی آدم راحت تر میتونه جابجا شه. دیگه این توقف آخرمونه توی این سفر. بعد از این داستان اکسپو جهانی دیگه برمیگردیم خونه. اینم از هتل ما برای 2 شب آینده در اوساکا. وقتی که چترت خیسه اینجوری اینو میذاری چترتو این تو. البته ما الان کیسه رو گرفتیم و دیگه اینجوری میره داخل یه دونه کیسه که دیگه خیس نباشه بتونیم ببریم. این عروسکر هم که میبینید نماد ورلد اکسپو 2025 5 تا هم چشم داره، هیولای 5 چشمه. بالاخره بعد کلی مکافات و دردسر یه دونه ون 5 نفره گرفتیم که بریم سمت اکسپو. با مترو هم نرفتیم چون که تا همینجاش خیلی زمان از دست داده بودیم. خواستیم دیگه بیشتر از این زمان از دست ندیم. ساعت 5 عصر میریم وارد اکسپو میشیم. بالاخره رسیدیم به ورودی اکسپو 2025. امروز روز اولیه که این اکسپو شروع شده، 13 اپریل و ما جز اولین کسایی هستیم که اکسپو امسال رو میبینیم. فقط امروز روز اولش خیلی دیر رسیدیم و هوا هم خیلی نامساعده، ولی میریم ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. حالا اینجا پرچم همه کشورهایی که توی اکسپو امسال هستن رو زده. پرچم زیبای تاجیکستان.
جالبه، من تاجیکستان رو تو لیست کشورهایی که پاویلیون دارن ندیدم، ولی پرچمش اینجا بود. پرچم ایران ولی نبود. گفتم احتمالا اینا فقط کشورهایی که شرکت کردن، ولی میدونم تعداد کشورهایی که شرکت کردن خیلی کمتر از این پرچما بود. حالا باید یه تحقیق کنم ببینم قضیهش چی بوده. بالاخره وارد محوطه اکسپو شدیم و میخوایم اول از همه بریم سمت ژاپن. متاسفانه ایران امسال پاویلیون نداره، غرفه نداره. دفعه قبلی توی دبی داشته، این دفعه هم قرار بوده داشته باشه. لحظه آخری ها گفتن ما دیگه بودجه نداریم، کشیدن بیرون. یه سری کشورها هم الان فهمیدم که غرفه بزرگ برای خودشون ندارن، ولی یه غرفه کوچولو بخشی از یه غرفه بزرگتر دارن که احتمالاً مثلا تاجیکستان هم جزء هموناست، چون که غرفه بزرگ نداره ولی پرچمش بود اونجا، اسمش هست توی لیست. پرچم ایران کلا گذاشته نشده بود، خیلی عجیب. خب چون هیچ اثری ازش نیست توی اکسپو. حداقل یه سری کشورها گفتن با اون که غرفه ندارن، حداقل یه تیکه کوچولو از یه غرفه دیگر رو برای خودشون گرفتن، یه چیزای نمایش بدن. ولی ایران اینجا کلا هیچ اثری ازش نیست و به خاطر همین پرچمش هم نیست. آره، حالا ما به جاش میریم تاجیکستان رو میبینیم. ببین یه سری از پاویلیوناش حتی مال کشور خاصی هم نیست. الان اونجا یه گاندم داره. این گاندم انیمه رباتی معروف ژاپنیه و در واقع پاویلیون آیندهشه. اینجا الان غرفه صربستانه. این برم بلژیکه. یه دقیقه بریم بالا، از بالا کل مپو ببینیم. بعد یه دونه اتحادیه اروپا هم برای خودش غرفه داره. حالا ما اومدیم این بالای این جاده چوبی که درست کردن که از این بالا بتونیم کل پارک رو ببینیم. کلش رو که نمیبینیم ولی یه قسمت‌هایش رو میتونیم ببینیم. بالاتر هم میتونیم بریم. یه ذره برنامه‌مون عجیب غریب شد، همین که دیر رسیدیم به خاطر این پروسه‌های طولانی ایستگاه‌های مترو و نمیدونم هتلمون بعدش اومدیم کوچیک بود و کلی هی سر اون داشتیم چونه می‌زدیم که بابا چرا ما هتل 20 متری رزرو کردیم بهمون 10 متری دادیم. خلاصه این بار سوم تو ژاپن این اتفاق میفته. بعد کلی داستان بالاخره ما اومدیم اینجا، ولی متاسفانه همه پاویلیونا صفای خیلی خیلی دراز دارن و بارون هم داره میاد، یکم سختش کرده که بریم تو صف اینا وایسیم. و متاسفانه عارف و سارا فردا هم که قرار بود کامل صبح تا شب بیایم به کوب اینجا رو بگردیم، فردا رو نیستن. قرار بود که هممون تا در واقع 15 اپریل باشیم، پس فردا برگردیم، ولی دیگه برنامه عارفینا طوری شد که اون دوستشون که بلیطو میخواست براشون بگیره نتونست جورش کنه که تا 15 باشن و 14 براشون بلیط برگشت رو گرفت.
و در نتیجه یه روز زودتر از برنامه دارن میرن و ما خودمون تازه چند روز پیش اینو فهمیدیم که دارن یه روز زودتر میرن. آره خلاصه چقدر حیف واقعا، روز آخرمونه با هم. حالا حداقل بریم یکی دو تا پاویلیون با هم ببینیم، نه؟ آره حتما میبینیم و لذت میبریم از. ولی بیشتر از همه به نظر من همین خاطره که داره میمونه باحال، اینجا داریم با هم زیر بارون قدم میزنیم با چشم انداز این پاویلیون اینجا، حس و حال خیلی قشنگی داره. حالا حتی اگه غرفه ها هم زیاد نتونیم با هم ببینیم، این خاطره این لحظه میمونه. خیلی حال هوای خوبی داره واقعا. ترکمنستان رو داریم در این صحنه، چقدر خوشگل ساختمونش، اسب گذاشته. اینورم کلمبیا خیلی هنری طوره، کلی توپ داره، واقعا هنر به خرج دادن تو بعضی ساختمونا. 어쩌면 너무 익숙해져 버린 습관과 같은 매일 너랑 기억에 갇혀 살아. اونجا کلمبیا رو میبینیم و بغلش پرتغال. 하염없이 비가 내려 두 뼘 위로 이렇게 맑은데. هوا چطوره سارا؟ خیلی سرده زیادی سرده. خب بنده خدا سارا فکر کرده بود ورد اکسپو داخله، چیزی روش نپوشیده. ایوان ورد اکسپو دبی مگه داخل بود؟ نه اصلا یه لحظه حواسم رفت رو حالت نمایشگاهی که سرپوشیده است. این حساب اصلا مجهز نیومدی. الان که داره روشن میشه خیلی جالبه. ببینید بریم وارد غرفه پرتغال بشیم. چرا اینجوری درازه؟ نمیدونم، اینا تناب تارزانه؟ تارزان پرتغالی بوده؟ نه نوع پرتغالی هم داشت. آها. قیمت این ماهی 10,000 ینه، میشه $70 تقریبا. اینم یه مجسمه سفره ماهی. حالا من نمیدونم اینا چه ربطی به فرهنگ پرتغال داره، ولی تو غرفه پرتغاله. ماهی دوست دارن دیگه، غذاشون خیلی ماهی داره. ماهی خیلی براشون مهمه. نه غذاشون ماهی زیاد داره دیگه. چون ماهی خوردیم رفتم پرتغال. خب پس بریم اونور ماهی پرتغالی بخوریم، ماهی با طعم پرتغال. اومدیم اینجا رستوران غرفه پرتغال، غذامونو گرفتیم ولی برای ورود به سالن غذاخوری دوباره صفه. کلا همه غرفه ها اینجا غذای سبک اون کشور رو دارن، ولی صفحه خیلی طولانی هم داره برای ورود. بالاخره وارد شدیم. این گوشه بالاخره ما رو چپوند که بتونیم وارد شیم و بشینیم. هم غذای پرتغالی ما یه دونه کیک ماهیه
با سوپ. با این شیرینی اصلی پرتغالی است. خیلی هم خوشمزه است. با ایگ درست میشه، با تخم مرغ درست میشه. دو تا هم از این گرفت. گرون بود ولی خیلی کوچولوه. حدوداً $20 بود هر کدوم از غذا. Is this a traditional Portuguese food? Not sure. But are you Portuguese? No, I'm French. Ah, It's Portuguese. Like the chef is all chefs are Portuguese, but also when we go sweet are also Portuguese. لباسش احتمالاً سنتیه ولی خود طرف پرتغالی نبود. Here regarding the outfits is for them to represent like the wood, strong, like guys like we think you can see that the pattern is like a wooden pattern. I honestly don't think they're beautiful, but they have a concept, man. So we have to understand it, obviously. Yeah, because Portugal was a nation mostly characterized by sea during the 15th to 16th century. So that's the reason why the architect was a Japanese actually that designed the whole thing. So this is the nice. Yeah, but the team is very international, so it's the one that you asked was French. Yeah. So they have Nigerians as well. Diversity, I mean. Well, hope you enjoy. Thank you so much. Thanks for explaining. حالا بریم یه قهوه کلمبیایی بزنیم توی غرفه کلمبیا. چیزای مختلف رو گذاشتن اینجا میتونی لمس کنی. روغن نخل، پالم اویل، شن سفید. چه باحال گذاشتن لمس کنی ها. ببینی یشمه. خیلی حس عجیبی داره. بچه‌ها به بوگوتا خوش آمدید. باحاله واقعا، حس خیلی قشنگی داره. اینجا دور این یه سری اطلاعات جالب راجع به کلمبیا داده. مثلا اینجا میگه کلمبیا یکی از 10 تا کشورهای که 46% ذخایر آب دنیا رو داخلش داره. یعنی مشکل جنگ آب رو نخواهد داشت. تو کلمبیا 850 نژاد از دوزیستان وجود داره. 2000 نژاد پرنده، 743 گونه خزنده، 4059 تا پروانه. چه خبره؟ 4200 نوع ارکید و 4000 نوع ماهی. 4000 نوع، مثلا 4000 نوع ماهی وجود داره که 4000 داشت تو کلمبیا باشه. بالاخره وقت قهوه رسید. بفرمایید. خوان والدز ها این دقیقاً همه کشورهای لاتین این قهوه رو دارن و نمیدونستم مال کلمبیاست. خوان والدز.
بالاخره قهوه و کیکمون هم تحویل گرفتیم، لاته با قهوه کلمبیایی. قیمت ها هم که 5 تامون با هم نفری قهوه و یه دونه کیک شد $35، یعنی نفری $7 شد کیک و قهوه ما. راستی تولد والاست، تولدت مبارک. مرسی. تولد واقعی رو تو سکانس‌های بعدی می‌بینین شما ان شاءالله. میخوان تولد خوب بگیرن برام. بله. من الان 22 سالم شده. 22 سالشه. نه من 67ام ولی پلاستیک سرجن خوب دارم و اگر می‌خوایم ما الکی داریم شما رو می‌ذاریم اینجا. 66 66 سالم. حالا یه سال اضافه نکنم. سینی عدده. ساختمون اتریش خیلی ابسترکته، خیلی باحاله. بریم ببینیم چین چه خبره. اون ساختمون کویت واقعا زیبا بود ولی فعلا گفتن برای امروز بستنش، نگفت چرا، ولی فردا احتمالاً میایم کویتش رو هم سر میزنیم. بالاخره نوبتمون شد، میریم که وارد شیم. ببین چقدر باله، مثل یه صفحه مانیتوره که ازش میشه اون رو دید. بچه بزرگم میشه، بذار ببینیم لاش چیه. اوراکل بون، یعنی استخونای شرکت اوراکله. نکن میتونی توش رو ببینی، مثلا الان ببین این حالت کوزه توریه. این یه دونه ظرف شراب مال مراسم ریچوال و مثلا تاش مراسم مذهبی. ببینم میچرخه ببینید. مال 11 قرن قبل مسیح از این استفاده می شده، از برنز هم هست. این جزء اولین کتیبه های چینیه، مال 221 سال قبل مسیحه و از یک کتیبه است که از موزه ژنیوان برداشتن آوردن. کتیبه رو بزرگش کن ببین چی نوشته. نوشته امروز تولد والا است. بله. Happy birthday, happy birthday. این خیلی خیره کننده است، مثل یه بشقاب چینیه که طرحش داره عوض میشه. خیلی خوشگله. این طرفش هم خیلی باحاله. چین قدیم اومده تصویرسازی کرده توی فصلهای مختلف و همینجوری این فصل‌ها هی عوض میشه. عارف این چیه؟ متوجه شدی؟ این لوستر میمونه. لوستره؟ لوستر چینیه تو چین باستان. اینو برعکسش کنی میشه لوستر. این که یه چیز دیگه است. جالیگانیه. من فکر کردم چیز دیگه است. این یه مجسمه است که اخیراً پیدا شده، مال خیلی وقت پیشه. یه کم اینو بچرخونمش. ماسک توریه. آره این ماسک نیست که قاعدتاً ایلان ماسکه. برونز ماسک. نه این برونز ماسکه، داداش ایلانه. در ضمن قبل از اینکه کسی کامنت بذاره بگم من میدونم که ماسک با یوه
اینو شوخی کردم. چیه؟ دست مکعبی رولیه. آها. آره دست توالت الان سنگ شده از بس که قدیمیه دیگه سنگ شده. ببینید دیگه موقع خیلی جالبه. حالا واقعا صندوق چطوریه؟ مال 3300 تا 2300 سال قبل مسیح بوده. سنگاییه که توی محل خاکسپاری میذاشتن و توی مراسمای خاکسپاریشون نقش داشته. یه سری چیز اینتراکتیو دیگه. اینا رو QR کد میاره، اسکن میکنی، اطلاعات میده. راجب حیوونا نوشته. پلنگ برفی، خرس تبتی. جاینت پاندا نشنال پارک داره راجب این پارک ملی چین صحبت میکنه که توش پاندا داره. 1340 تا پاندا توشه. انشالله جور بشه که در آینده نزدیک به اونجا هم سفر کنیم. چقدر میمونش بامزه است. اینا چی بودن؟ اینا گیبون بودن الان نشون داد. اینجا الان سمپلایی هست که از ماه آوردن رو زمین، دوتاشو گذاشتن توی این گویای کوچولو و اینم ماکت کره ماهه. این یه مدل شهر اسمارت آینده است. تصوری از یه شهر کاملا باهوش آینده است. بسازن اگه راست میکنه. آره ماکت که منم بلدم درست کنم. بسازنش. این صدای خودشه از ماه داره صحبت میکنه. داره راجع به تجربهش از اینکه داخل سفینه بوده و رفته رو ماه فرود اومده میگه، ولی به چینی. انگلیسی هم داره اینجا نمیشنش. اینا فکر کنم خود مقامات از دولت کویت اومدن که افتتاح پویلیون کویت رو تو روز اول جشن بگیرن. اونم از کانادا. کانادا بس کانادا درست بغل پرتغال بود، ما اون موقع ندیدیمش. سکیوریتیه. میرقصه. سکیوریتیه. سکیوریتی غیر میده برامون. یه بار نجات بده. خیلی رقاصه. کجا میری؟ چه باحال، غرفه زنان هم داره. ما پیچیدگی خاصی دارن. آره معنیش از این معماری همینه. اینجوری ساختنش. اینجا فرانسه رو میبینیم در کنار USA آمریکا.
آمریکا داره رو تابلوی بغلش پارک‌های ملی مختلفش، طبیعتش و اینا رو نشون میده. الان یلوستون رو داشت نشون میداد. چه جمعیتی داریم سعی می‌کنیم از این پارک خارج شیم. افتضاحه. ما الان همه اینجا موندیم هاج و واج، نمیدونیم دقیقا ما رو کجا دارن میفرستن به زور. ما میخواستیم تاکسی بگیریم، همه رو داره میفرسته تو مترو. بعد اصلا خروجی‌های دیگر بسته بودن راهشو. مگه میشه همه رو اجباری با مترو بفرستن؟ ما همینجوری موندیم داریم میگه ما اشتباه کردیم نفهمیدیم، ولی از طرفی همه موافقیم که به این سمت هدایت شدیم، راه دیگه ای نبود. اونا وی آی پی ان، الان دارن همینجوری میان مستقیم میرن تو مترو. آره طرف با ماشین خودت آوردی چیکار بکنی؟ نمیدونم واقعا. وای قرار شلوغ ترین متروی زندگیمون الان سوار شیم. قشنگ در حد چیز دیگه، بازی‌های جام جهانی که بعدش از استادیوم میای بیرون میری تو مترو. این بیشتره. این بیشتر از 100,000 نفره. آره خیلی بود اصلا اونجا ببین. شاید نه بیشتر از 100,000 نفر. آخه چرا همچین حرکتی زدن؟ من فقط موقع جام جهانی همچین چیزی رو تجربه کرده بودم که همچین جمعیت مور و ملخی رو بفرستن تو مترو. اشمام اصلا خیلی جالبه. اصلا آبشار آدمه. مو اینو ببین. مو اینو ببین. یکم شبیه ویروس کرونا نیست مدل ما. آره خوشم شبیه. برگشتیم به ایستگاه نامبا، ایستگاه نزدیک هتلمون. خسته نباشید بچه‌ها. مرسی. خب دیگه یه دونه از این عروسک هم گرفتیم که در واقع $4 بود. این مثل یه دونه توپ حمومه که میندازی داخل حموم، حل میشه، بعد ازش یکی از این عروسک های ورد اکسپو در میاد. حالا میریم امروز میندازیم تو آب ببینیم کدومشه. یه سر اومدیم اتاق که لباس گرمتر بپوشیم. گفتم اتاقم بهتون نشون بدم. البته این قرار بود 20 متر باشه ولی فکر کنم کوچیکه، خیلی کوچولو، 13-14 متر بیشتر نیست. ولی دستگاه ماساژ داره و دستشویش هم خیلی بزرگتر از اون یکیه. اینجا این قسمتش هم یکم بزرگ هست که بتونیم چمدون رو باز کنیم. بازم خوبه. آره بهتر کافیه. از اون سریه که اومدیم اوساکا و هتلمون خیلی کوچولو بود. اون یکی چمدون اونم باز نمی‌تونست. ولی من مجبور شدم میز مطالعه‌شو کلا خالی کنم، ساکمو رو این باز کنم. بس رو میز مطالعه هرچی بود ریختم اینجا. ساک نیکارم میذاریم رو این مبله. ولی ماساژور پاش واقعا نعمتیه ها. آره. توی دستشویی تازه کلینزر هم داره برای صورت و ماسک و این چیزا. خیلی از این نظر چیزای خیلی خوبی داره. اومدیم یه سوپرمارکت 24 ساعته ژاپنی که هم ببینیم سوپرمارکتاشون چیا داره، چه جنسای متفاوتی داره. همین که بچه‌ها یه سری خرید داشتن که می‌خواستن حتما قبل سفر بکنن. بریم که این خریدو بکنیم و سوپرمارکت رو با هم ببینیم.
اقسام جلبک ها رو هم داره، خاویار، دوباره جلبک. خیلی خاصه چیزاش، یعنی قشنگ اجناسش با سوپرمارکتی که تو آمریکا میری کاملا فرق داره. اونجا هم سوپرمارکت ژاپنی داریم ولی خیلی کوچولوئه. مثلا من چند بار رفتم خیلی کوچولوئن و این تنوع اینجا رو ندارن و کیفیتاش هم قطعا مثل اینجا نیست، چون مثل اینجا تولید انبوه نمیشه، کوچولوئه. یه بار یه چیزی گرفتم کاملا خراب شده بود. واقعا این سوپرمارکت‌ها دیدنش خیلی جالبه توی خود ژاپن. یا من واقعا نمیدونم چرا اینجوریم. غذای عجیب غریب جدید که میبینم اصلا دهنم آب میفته. اینو میبینی؟ من هیچ ایده ای ندارم این چیه، ژاپنی هم نمیتونم بخونم ولی میبینمش اصلا یه جوری دهنم آب میفته که تصمیم گرفتم بگیرمش امتحانش کنم. کلا هم همیشه این کارو میکنم و خیلی وقتا هم بدمزه در میاد، میگم عجب چیز مزخرفی بود خریدم، ولی اگه امتحانش نکنم انگار به دلم مونده. نمیدونم شما هم اینجوری هستین یا نه. بگین توی کامنت ها که به نظرتون این چیه، چی میتونه باشه. حالا بعدن که خوردم بهتون میگم چی بود. این هم باز یه چیز رندوم دیگه که من الان میبینمش دهنم آب میفته. احساس میکنم مثلا ترشیان به سبک ژاپنی. این مثلا مشخصه جوونه لوبیاست ولی اینکه سسش چیه قشنگ آدمو هیجان زده میکنه. اینا هم که بامبو شوته، در واقع داخل بامبوی نرمه که آوردن اینجا با سس آسیایی میفروشن. من قبلا یه مدلشو خوردم خیلی دوست داشتم، یه مدلش هم خوردم اصلا دوست نداشتم. بستگی به طعمی داره که بهش میدن. حالا اومدیم منطقه دوتونبوری که توی بلاگ اوساکامون اگه دیده باشین زنده ترین و باحال ترین محله اوساکاه. منتها این خیابونی که الان اومدیم و اون دفعه ندیدیم. اینجا پر کلابه و میبینین الان ساعت 12:30 شب چقدر شلوغ و باحاله. اینجا یه رستوران داره تا ساعت 3 بازه، اومدیم رستورانش و خود این منطقه باحال هم داریم میبینیم. اسم این خیابون هم هست سومونچو که پر کلاب و زندگی شبانه است. خیلی یک شنبه شب. یک شنبه شب. ساعت 12:30 نصف شبه، اینقدر شلوغه. خیلی باحاله اینجا. یه خواننده دارن به اسم پرشیا، خواننده ژاپنی که تو این کلاب اجرا میکنه. عجب تصویر قشنگی زدن روی این ساختمونه. کل ساختمونش الیدیه. چه طرحهای باحالی میاد روی این ساختمونه. دیدی؟ سه بعدیه. دارم ما رو نگاه میکنن. اوه ایلین اومد. دارن میزننش. چقدر باحاله. وای سفینه ایلینا خورد تو ساختمون. پشما. چه غیر منتظره. یعنی اون گربه توکیو انقدر معروف بود که همه به خاطرش میرن اونجا. بعد اینو ما اصلا نمیدونستیم، همینجوری یهو اومدیم دیدیم چه ساختمونی. آره خیلی خفن تر از اون گربه بود. ما همینجا یه بساطی فعلا پهن کردیم قبل از اینکه بریم شام. عارف که از این کازوهای با طعم آسیایی گرفته. من اومدم کیمچی توروبه. اینم ویسکی ژاپنی که هنوز تو این سفر همینجوری قصد داشتیم یه شب ویسکی ژاپنی بخوریم، هنوز قسمت نشده بود. بالاخره توی اوساکا با این منظره داریم ویسکی ژاپنی میزنیم. مارینای اوساکا هست اینجا. مارینای اوساکا. بچه‌ها تشبیهش کردن به دبی مارینا ولی گفتن 5 لول پایین‌تر. ولی من واقعا وایب اینجا رو از دبی مارینا هم بیشتر دوست دارم.
حالا اومدیم شام تپانجینجا، برای اینجا شام بخوریم. داگ داگ من یه داگ داشتم. من یک داشتم. This one chicken meat. Chicken neck. نه من نیست. سلامتی. حسین و لوی اول و لوی دوم آره. دوستان پشت صحنه رو ببینید برای دیدن لوی اول و لوی اگه دوم. قرار پشت صحنه اینجا رو ببینید که از دست این لوی اول و دوم نمیشه. اگه میخواین پشت صحنه فیلم رو ببینید که میتونید ببینید. من فکر کنم پشت صحنه این برام میخواد ببینید. تنها رو نمیتونید نشون بدید. نه لوی اول و لوی دوم می‌خوایم تو پشت صحنه بگیم داستانشو. اوه رفت بالا. این سویا بود. This song, next English song, okay? اوکی. Thank you, arigato. ناز نفسه. Your voice is so good. Come on. Kissy face, into your phone. I'm trying to kiss you, it's for real. Don't you want me to come on to, baby? Don't you need me like you need me now? Seem to fall but tonight I'm crazy. All you gotta do is just meet the time. خیلی کارش خفن بود، واقعا عالی بودش. بچه ها ببینید مسته چی کارش میکنه. رفیقش ها ولی مسته. آخه گردنش اینجا گرفته و خفش داشت میگرد میکشیدش ها. ببین حال کردی چجوری میگم رفیقش رفیق خوبی نیست. چه آرومی سارا دعوای دارن میزنن. صبح روز دومیه که داریم میریم اکسپو جهانی و روز آخر مسافرت. ای وای روز آخر سفر. عارف و سارا رو هم دیگه از دست دادیم، امروز دیگه‌مون نیستن. میرن اومدیم مکدونالد غرفه‌ای بغل هتل که یه صبحونه سرعتی بگیریم توی مترو بخوریم بریم سمت همایش جهانی. اومدیم ایستگاه متروی جزیره‌ای که توش اکسپو هست. میکا داشتی چی میگفتی راجع به این؟ اینجا دقیقا همون جایی که دیشب داشتیم مچاله میشدیم و آره میرفتیم داخل قطار. آره از مچاله یه ذره بیشتر حتی. بعد ملت مثل آبشار میمدن از پله پایین. خیلی وضع خراب بود. آره حالا شب احتمالاً دوباره یه همچین وضعیتی داریم. این همون پله است که دیشب داشتن ازش آبشاری می اومدن پایین. انقدر آدم‌ها زیاد بودن که اصلا نفهمیدیم همچین طرح‌هایی رو پله است. اینجا غرفه پاناسونیکه.
خود اکسپو جالبه. چیه؟ داریم بریم پاویلیون آمریکا. بریم آمریکا رو ببینیم ها. این دیوار پاویلیون آمریکاست، فعلا از دیوارش لذت ببریم. چه صفی داره جلوش، نگاه کن، اصلا دیوانه‌واره و من نمیبینم حرکت بکنه. حالا ما خودمون اومدیم الان وایسادیم تو صف پاویلیون فرانسه، ولی من دوربینو تکون نمیدم که شما از این صحنه لذت ببرین. این الان پاویلیون فرانسه است که ما تو صفش وایسادیم. اومدیم وارد فرانسه بشیم. نگاه اینجا آدم حس میکنه ممکنه بیفته ولی نمیفته. اینجا 400 تا ته لباس و قوطی عطر از 1947 تا 2018 رو می‌بینیم که تو فرانسه طراحی شده. ببین اینجا حدس من اینه که اومدن بین معماری اروپایی و معماری آسیایی ژاپنی یه دونه طناب وصل کردن، یه دونه پل زدن که مثلا بگه که ما همه به هم نزدیکیم و به هم دیگه وصل میشیم.
اینم از سوغاتی فروشی غرفه فرانسه. اینجا هم قسمت خونه همین کرکتر میاکوه. این مسکات این برنامه اکسپوی امساله. You guys for coming. Hope you've been enjoying. Thank you. Inspiration from everyone's orca innovation is in the air. We will thrive, we'll innovate. خیلی لوسه. نمیکنه که اینقدر دوست باشه آمریکا. How we care for one another. To the ones we're thinking of, we'll keep caring for the ones we love. نیکا تا الان نظرت چی بوده راجع به پاویلیون آمریکا؟ بچگونه بود. اصلا چین چجوری شروع شد، این چجوری شروع شد آمریکا. آره واقعا. فکر نمی‌کردم خیلی پرقدرت بیاد جلو. حالا انشالله در ادامه پرقدرته. البته این قبلیه کلا راجع به پیشرفت‌های تکنولوژی و کمک به همدیگه و اینجور چیزا بود دیگه. مفهومش قشنگ بود، ارائهش عجیب بود. Open lands and new opportunity, majestic scenes of natural beauty. The great outdoors with boundless space. Much to experience today. Let's take a trip all across the USA, sparking memories we won't forget. Much to enjoy when we're with one another. Together, together, together. Raise your glass and get toast, we're here. چه هیجانی دادن به ورزشی که هیچ هیجانی نداره، بیسبال. داره یه چیزایی میشه چش نخوره. آره. حالا ما رو بفرستم فضا. حالا اون ستاره دریایی میاد گند میزنه به قضیه. چرا ما رو گذاشتن زیر موشک؟ ما رو گذاشتن زیر موشک؟ آره. الان ما رو میخوام بکشن اینجا. دیدی گفتم ستاره دریایی میاد. Greetings to everyone in the U.S. Pavilion in Osaka. And hello, Spark. This is Blue Base. Spark, we see you on approach. This is so exciting. Hi there. Hi, Spark. Hi, Spark. اینجا یه نمونه از ماه گذاشته که همه صف هستن و ازش فیلم بگیرن. بچه ها حسابی دارن از ناامیدیشون از پاویلیون آمریکا صحبت میکنن. فقط آخرش که ما رو برد توی ماه خوب بود که آخرش هم ستاره دوباره اومد گند زد تو قضیه. خیلی بچگونش میکرد ستاره. خیلی بچگونه درست کرده بودن. یه ذره احساس می‌کنم خیلی بیشتر پتانسیل داشت آمریکا، ولی
خیلی چیزای خفنی بود میشد نشون بده. خیلی چیزا بودش، از اسپیس اکس میتونست نشون بده، از ستارشیپ میتونست نشون بده، از اون سفری که تو لاس وگاس درست کردن نشون بده. میتونست این همه تکنولوژی ای آی داریم، این همه ماشین مثلا خود تسلا، این همه چیزا داریم که میتونست نشون بده. به جاش یه سری چیزای خیلی قدیمی رو نشون داد. فکر می‌کنم بودجهشون یه ذره کم بوده. پولشون خارج اینجا رو ظاهرش خرج کردن بعد تموم شده واسه کانتنت داخل. متأسفانه فیلیپین و مالزیه که به نظرم بریم جایی که اول برامون خیلی مهم‌تره، بعد بیایم اینجا. آره بعد ببینیم اگه آخرش وقت شد فیلیپین و مالزی و اینا رو بریم ببینیم این کشورهای حوزه خلیج فارس چه کردن.2024年昔のカタールの地図になります。真珠の、生産が盛んであった頃のカタールの地図になります。 خیلی رو دارن ها. چی آخه؟ پشیمون شدم از اینکه اومدیم این غرفه. همه جاذبه های جغرافیایی خاص و جالب قطر که الان تو اون صفحه نمایش داشت نشون میداد و اینجا هم کشیده. تمام جاذبه های شهر دوحه رو روی نقشه اینجا نشون داده. همین منظره رو از طبقه بالای یه برج دیدیم توی خود قطر. این همین چیزاستی که مروارید قطر. اگه ولاگ قطر رو ندیدین پیشنهاد می‌کنم حتما ببینید، خیلی کامله. این الان پاویلیون اماراتشه. انتظار داشتیم های تک باشه ولی اینا تمرکز روی سنتی گذاشتن. خیلی بوی خوبی میاد. احساس میکنم با این بو وارد طلوع مکزیک شدن تا امارات. آره حس و حال نومادی داره. فضای خیلی قشنگ و دلنشینی درست کردن اینجا. هم کلی صدای طبیعت و اینا تو فضا هست، صدای پرنده، هم حس بویایی تو تحریک کردن. کلی یه جا میری بوی جنگله، یه جا میری بوی عوده، بوی چوب سوخته، نمیدونم همینجوری حسای مختلف آدمو داره باش بازی میکنه. بعد توی همین فضای دلنشینی که درست کرده مثلا یه تیکش راجع به تکنولوژی‌ها و اینجا چیزاشون هم توضیح داده. ایده خیلی قشنگی زدن به نظرم این پاویلیون امارات. تازه صف هم نداشت ورود بهش. نگاه این قسمت که میای و میری مثلا راجع به فضانوردی و تکنولوژی و ماهواره و اینجور چیزا میتونی یاد بگیری اینا. ولی جالبه ترکیب کردن فضا رو طبیعی و خوشگل و دلنشین درست کردن ولی در این حال اینجور چیزا رو هم توش گنجوندن. اینجا میتونیم راجع به تکنولوژی‌ها و نوآوری‌هایی که توی امارات اتفاق میفته یاد بگیریم. مبادله شرکت ساستینبیلیتیه که والا میگفت چند سال پیش حتی خواسته باشون کار کنی. از دانشگاه که در اومدم آره یه مقدار داشتم در موردشون تحقیق می‌کردم چون اون موقع صنعت هواپیمایی اونجا رو داشتن روش کار می‌کردن رو کامپوزیت و این چیزا. الان مثل اینکه کارهای دیگه هم انجام میدن. سولار انرژی کارهایی که برای انرژی خورشیدی دارن انجام میدن. اینم از این قسمتش.
سری از تزیینات بیرون و اینا خودشون انجام دادن. Okay, it's a traditional form of decorative embroidery. You can see we wear it in our clothes. It can be using silver or gold, just color, not plain silver or gold. And we have sadu. It's a kind of weaving using sheep wool. And then we have al-khus. Al-khus is using palm tree leaves. You can see they have a workshop doing bookmark, and then you can see the artisan here doing the artisan. So yes, you can go enjoy and you could ask them questions and they will help you. Okay, thank you. نیروش شروع میشه. آره مثل اون دستگاه که میری سمتش شروع میشه. همش نشسته بودن. آره. شنشو با حسه خورما درست کردن. چه باحاله. اینجا بحرین و ترکمنستان بغل همن، ولی ما میخوایم الان بریم ترکمنستان. چقدر خوشگله این ترکمنستانش. ترکمنستانی‌ها اصلا نمیخواستم برای غیر ترکمنستانی‌ها بسازن. نه انگلیسی صحبت کرد نه ژاپنی. خیلی عجیب بود. همه رفتن این همه قرار سوپرمارکت این یا رفتی بقالی؟ چه باحاله بالکنش. چایخونه سنتی درست کردن با منظره آب. خیلی جالبه. الان داشتیم با والا صحبت می‌کردیم راجع به این قضیه، گفتیم چقدر این غرفه ترکمنستان رو قشنگ درست کردن، مثلا رستوران و چایخونه و همه چی درست کردن، ولی اصلا انگار خودشون هنوز نمیدونن دقیقاً دارن چی کار میکنن، چون تازه شروع شده این برنامه
و یه سری چیزا ساخته شده به یه سری منظورها، بعد یه سری آدم رو استخدام کردن آوردن یا داوطلبا رو آوردن گذاشتن، گفتن خب حالا دیگه شروع کنیم به کار. فکر کنم چند هفته طول میکشه تا اینا قشنگ جا بیفتن که هر چیزی برای چی ساخته شده، هدفش چیه، فیدبک بگیرن. الان این غرفه ترکمنستان خیلی قشنگ بود، ما چیز خاصی نفهمیدیم چون نه زیرنویس گذاشتن رو نمایشش نه هیچی. چای خونه‌شون هم که خیلی قشنگه ولی مثل که تازه اومدن دارن جعبه ها رو باز میکنن. آقا بیچاره بهش گفتیم چیزی داری؟ گفت آب داریم، آب بخورین. آره. آب بهمون داد، حالا میدیم آب. آره مجانی به ما کلی آب داد. من فکر کنم نیم ساعت دیگه که بیاد بگه آقا این آبای خودمون بود چرا دادی به اینا. ولی شکلات فوق العاده خوشمزه‌ای دادن، اصلا مزهش با تمام شکلاتایی که خوردم فرق داشت. خیلی باحال. ولی قشنگ سردرگمن دیگه، یعنی تو خیلی از غرفه‌ها اینجوریه یعنی میری میبینی هستن آدما ولی دقیقاً نمیدونن که چه توضیحی راجع به چی بدن. اون آقا فرانسوی هم دیروز نمیدونست چرا اون لباسو پوشیده. آره کلا خیلی جالبه. اولش رو اومدیم همه یه ذره گمن. آره هیچکی دستش نمیاد چه خبره. خیلی باحاله. اینجا رو آبشار مصنوعیه، یهو روشنش کردن. ما نگران بودیم بارون خیسمون نکنه، آبشار تو کلمون روشن کردن. بادم میاد قطره آبو میاره تو سر و صورت داره زیرش، داره اسپری میکنه دیگه. آره فیوچر آف لایف جالبه، آینده زندگی. اینجا یه چیزی درست کردن شبیه ربات کافه توکیو. داره راجع به انرژی سبز و استفاده از بازیافت و اینجور چیزا صحبت میکنه. خب آخر دیگه غذامون رو تو همین رستوران خوشگل گرفتیم. غذاش هم سبک ژاپنی طوره. این سوپ اودون. اودون یه مدل دیگه غذای ژاپنی شبیه رامن که ما هنوز نخورده بودیم و حالا اینجا داریم میخوریم. یکم شبیه همون رامن، رشتهش فرق داره و یه ذره محتویاتش. اینم غذایی که نیکا گرفت، تخم مرغ و برنج و یه سری رشته و اینا. اوکی thank you arigato. این آقای چه احساس مسئولیتی میکرد از اون ور پارک ما رو آورد رسون اینجا که بفهمیم استرالیا و عربستان کجا هن. خب الان بریم زیر این چوبه دیگه بارون نمیاد. آره این چیز شلتره. خوبه. اینجا هم ترکیه است. موناکو. فکر کنم این پاویلیونش از کل کشورش بزرگتر باشه. بریم ببینیم ترکیه چه خبره. خوش geldiniz. از کاپادوکیا گذاشته. آره فقط مغازه شهر اینجا. بعد میرفتیم طبقه بالا. هلو مرحبا. تشکر. ایرانی؟ بله ایرانی. نگاه کنید طبقه بالای اینجا رستوران داره، شاورما و غذاهای ترکی میفروشه و ما نمیدونستیم. اگر نمی‌اومدیم همینجا. چه بوش هم قشنگ پیچیده ها. آره حتی غذای ما هم خوشمزه بود ولی شاورما کباب ترکی فکر کنم خیلی حال بود. حواس کرده بودم. این هم تایلند فیلایی گذاشته جلوش. نصفش تو آینه است، نصفش تو واقعیته، ولی احساس میکنی که یه طاق کامله. رسیدیم به ساختمون عربستان سعودی
خیلی خوشگله. لا. Thank you. سلام علیکم. عربستان اختصاصی دستشویی هم زده ها. چه جالب، راست میگی. آره تنها پاویلیونی که دستشویی داشت چقدر بزرگه. الان وارد جورنی آف دیسکاوریش میشیم. دوباره بارون گرفته، چه وضعیتی. سلام علیکم. باشن ها و بدون حجاب. حجاب کلا حجاب کنسل کردن دیگه. حتی تو کعبه فهمیدی دیگه تو مکه و اینا دیگه قشنگ هر کی بخواد میتونه بدون روسری وارد شه. خیلی جالب. خواننده عربستانی. There's a root in house, but then the songwriter part is very folky, and now I'm experimenting with completely different sounds. But I think like the one consistent thing is that it is very electronic and it is very indie. In essence, my story is just about tapping into certain emotions or topics that people don't feel very comfortable talking about. I'd like, in a sense, to create a space for the listener where it's like, it's okay. We can talk about this. We can cry about it. I cry a lot. And we will live to see another day. Yeah. I am collaborating for the first time. I think it's so fun to collaborate. I've always been kind of doing it on my own entirely. I have a very specific way to go about my music. I always say I'm a producer before I am anything else, just because in the production process itself and choosing like the right synthesizers and choosing the right sounds and drums and bass lines, you have to tell a story so that the music can speak on its own before you actually have to add your voice to it. But now working with other producers and musicians, there's so much more of a human touch that I think I was missing in my production. And I like that. I like the idea of having something very technical and very, very structured. ببین چه تصویری دارن از عربستان ارائه میدن. خانوما مثلا حجاباشونو کردن مثل حجابای خیلی از ایرانی‌ها، یا حتی بدون حجاب که دختر بچه هست. آره نماینده‌شو مثلا اون خواننده خانوم گذاشته بود و اینم مثلا داره فرهنگای در حال تغییرشون رو نشون میده. ولی خیلی جالبه. گفتم هر کشوری اون چیزی که میخواد به دنیا ارائه بده، پیامی که میخواد برسونه رو میاره اینجا و این هم چیزیه که عربستان داره الان نشون میده از خودش. راجع به دستاوردهای علمی عربستان، ربات‌های زیردریایی
که میرن نقشه مرجانا رو در میارن که بتونن ازشون حفاظت کنن. داره میگه که چقدر دانشمندا دارن سعی میکنن که با استفاده از 3D پرینترها بیان مرجان‌ها رو کمک کنن که راحت‌تر به وجود بیان توی آب و همچنین نجاتشون بیشتر بدن. نگاه کن الان دور این دیگه مرجان بسته. خفن بعدن رشد میکنه. چون مرجان خیلی طول میکشه تا به وجود بیاد دیگه همینجوری. این تسریعش میکنه. آره این سریع میبره بالا. بعد نگاه کن اینا رو قشنگ اومده فیلم گرفته گذاشته. اینا این بالا همه مرجانایی که به وسیله همه 3D پرینترها درست شده. اینم پرینتر سه‌بعدیشه. این ساختمون عربستانشون نصفش تو فضای آزاده، از هر قسمت به یه قسمت دیگه باید دوباره چترامون رو باز کنیم بریم برسیم به قسمت بعدی. اوه فوتبالشه. بالتأخير كلنا تكسبنا لأننا مو مجرد رياضيين، إحنا جيل جديد وبوصولنا تخطيط. الأضواء يرفعنا الأعلى ويأخذنا أبعد. نتذكر كل من خاض التحديات ووصل اینم داره راجع به پروژه سعودی گرین اینیشیتیو حرف میزنه که هدفش حفاظت محیط زیسته. ببین دارن از دی ان ای به عنوان یه نیروی منقلبانه در داروسازی استفاده میکنن، در علم داروسازی و پزشکی. دارن روی اجسام فضایی تحقیق میکنن اینا که از گسترش آشغالای فضایی جلوگیری کنن. سوغاتی فروشیشون چی زده؟ ملکه عربیه العربیه السعودیه. من میتونم بپوشم واقعا ملکه سعودی عربیه. ضمناً اکسپوی 2030 اکسپوی بعدی هم که قراره توی عربستان باشه. اونم بریم ها؟ آره دیگه تا اون موقع ببینیم دنیا چجوری قراره بچرخه، ولی ما هدف رو میذاریم روی اینکه 2030 بریم اکسپوی سعودی. اینجا قهوه عربی میفروشه برای همین صفحه شلوغ داره. قهوه عربی هم خیلی معروفه. ایول چقدر عالی. But the beans that you have, it's already roasted with saffron, you said? No, sorry, they are lightly roasted and green. Okay. داشتم سعی میکردم بفهمم که این قهوه سعودی که خیلی تو خود عربستان خورم دوست داشتم چجوری درست میشه. گفتش این
قهوه لایت روستد با زعفرون روستش میکنن، آخرش هم کارداموم و اینو نفهمیدم چیه، حالا بعدا باید سرچ کنم، ولی اینجوری تهیه میشه. Where can I buy it? You can buy it from souk. Okay, from the souk. Oh, it's called the souk. Okay, very nice. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank too. you. Thank you. به خیلی دلم تنگ شده بود واسه این قهوه های سعودی. اینجا هم سوقشه که اومدم از همون قهوه ها بگیرم که بعدا هم بتونیم داشته باشیم، چون قبلا خیلی دنبالش گشتم و پیدا نکردم جای دیگه. قشنگ بوی قهوه عربی میده که کاملا فرق داره با قهوه عادی، که من اون مدل قهوه رو فقط تو همون خود عربستان و کویت و اینا تجربه کردم، حتی تو کشورهای عربی که امسال رفتیم هم از اون مدل قهوه عربی ها ندیدم. این همون بو رو میداد. Ah, very nice, very impressive. Thank you very Thank you. Where are you from, guys? From Iran. Iran? Iran, okay. Yeah. Nice to meet you all. Nice to meet you too. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you. You're welcome. Bye bye. Thank you. کلی صفحه نمایش مختلف و گسسته از هم وصل کرده این ور اون ور، ولی یه نمایش پیوسته ای رو دارن ارائه میدن. وای عجب جنگلی درست کرده اینجا، خیلی باحاله. این قسمت استرالیاش قشنگ آدمو میبره تو حس و حال جنگل، بوی تراوت میاد، سر و صدای حشرات و پرنده ها و همه چی، آب، رودخونه. وای اصلا عالیه حس و حال این قسمت استرالیا. بچه‌شو بغل کرده. آخه خیلی باحاله، وسط درخت اومده حیوانای دیجیتال گذاشته. خیلی جالب. چی پیدا کردیم اینجا؟ دقیقاً بغل استرالیا فیله یک کروکودیل داره میفروشه. این کافه استرالیاییشه خودش، نگاه، کلاسیک استرالیان فلان. استرالیان بیف هم داره، بریسکت برگر. آره ولی میشه توش گوشت کروکودیل خورد. آره. چی گرفتی؟ یه کافی گرفتم با یه دونه لامینگتون دسر استرالیایی. ایوه حیف شد، من اومدم این تمساحشو بگیرم، بالاش محکم زده نوشته تموم شده. همه اومدن اینجا تمساحا رو گرفتن تموم کردن. اینم ما جلوی تصاویری از استرالیا با قهوه و شیرینی استرالیایی. حیف شد کروکودیل نداشت بخورم. خیلی حیف شد کروکودیل نداشت، واقعا ناراحت شدم. هر رستورانی میریم چیزای خوبش رو تموم کرده. خودمو راضی کردم کروکودیل رو بخورم، بعد
نشد. این همه زحمت واسه راضی کردن خودم. ای بابا. فقط ژست این کانگورو رو ببین، واقعا منو کشته با این ژستش. خانم کانگوروه اینجوری نشسته که یه تومه خوب بزنه. وای سکسی کانگوروه. کانگورو. اینم اندونزیه. ولاگ اندونزیمون رو حتما ببینید چون شدش فیوریت کانتری من، کشور مورد علاقه من. کشور مورد علاقه من شد که آها راست میگی. و ویتنام، اندونزی و ویتنام هر دوشون شدن کشور مورد علاقه من و حسین. آره. همونطور که حدس می‌زدیم اندونزیش در مورد جنگله، مثل همون استرالیا. یکی از بهترین تجربه های جنگل نوردی که تو زندگیم داشتم، شاید بهترینش، تو همین اندونزی بود، جزیره سوماترا، که رفتیم برای دیدن اورانگوتانا تو خود جنگل. بزرگترین اورانگوتان رو دیدیم. خیلی تجربه خوبی بود. پیشنهاد میکنم ولاگش رو ببینید، برای خودم خیلی خاطره انگیزه. الان این صحنه رو دیدم یکم حس و حال اون جنگل رویایی بهم برگشت. About Indonesia nature and culture through the 360-degree screen. As one of mega diverse country in the world, Indonesia is offering a lot of natural landscape, vary from the mountain to the beach. We also have about 700 ethnic city groups that helping in contributing to our culture through the arts and tradition. The show is about 3 minutes and it will start in a few seconds. If you are sensitive to fast movement or moving like this, please raise your hand or just call me. Thank you so much. این ماکتی که دیدیم ماکت شهر جدیدیه که قراره بشه پایتخت جدید اندونزی. تازه دارن منتقل میکنن و راش میندازن. دفعه قبلی که رفتیم جاکارتا گفتیم که پایتخت رو دارن تغییر میدن، ولی هنوز پروسش کامل نشده. هم قسمت آخر اندونزی یه دونه سینما داره.
Mangopati Sweta warna, Merajapati Bang warna, Banaspati kuning warna, Banaspati Raja hilang warna, laku parang lumampang. اینجا داره یه چیز سمپل اریگاتو قهوه اندونزیاییه. این اندونزیه قشنگ منو گیر انداخته. اومدم سرعتی چرخی توش بزنم و برم به بچه‌ها برسم برای دیدن هلند. یه جوری بود که نمیتونستی برگردی خارج چی، نمیتونستی مثلا همینجوری خودت ادامه بدی، باید هی منتظر میموندی تا نمایش قبلی‌ها تموم شه بعد تو رو راه بدن و تا آخرش بعد میموندی. واسه همین من به هلند نرسیدم. به نیکا گفتم تو فیلم بگیر دیگه، الانم وقت رفتنه دیگه. ولی باحال بود. اندونزیا واقعا جزء پاویلیون‌های باحال بود. فقط اینش متفاوت بود که نمیتونستی هر موقع خواستی دیگه ازش در بیای، باید کل پروسه رو طی می‌کردی. البته آمریکا هم همین جوری بود. اومدیم هلند و هر کدوم یه دونه ماه میده. بعد بیا اینجا من اینجا شارژ. خب دم بگید. مرسی، thank you. اینجا چسبونیمشون به این شارژ شدیم. امسال تم هلند وصل شدن دوباره به طبیعته. اینا رو به ما دادن و هر استیشنی که میریم اینو وصل میکنیم به این نقطه ها و این یه پترن جدیدی نشون میده و یه توضیحی میده از روش‌های جدیدی که استفاده دارن میکنن که با طبیعت همکاری کنن به جای بر علیهش رفتن. دوباره آبی شد. هم فالت بگیرم. میگه همه با هم بر بکنیم. هر 5 تامون الان پارتنر شدیم با آب. تو حس کردی که با آب پارتنر شدی؟ یه ویزا داره وقتی 5 تامون زدیم. خوبه. حالا اومدیم داخل یه اتاق و ماهامون رو بگیریم و سقف رو ببینیم. Storms grow stronger, land and soil. The challenges we face are vast. They're strong, but so are we. 世界は変化し、水位が上昇する。大地は干上がる。世界は容赦ない課題に直面するが、それでも私たちは立ち向かう。Here, below sea level, water shapes the land. It pressed, we listened. It pushed, we planned. ここは海面下。水が国を作る。水は迫り来て、人は耳を傾けた。水は挑み、人は備えた。We learned to move with the water's pace. We let it in, we gave it space. Turned war into insight, fear into flow. 生き場所を与えた。Now, as we strive to protect Mother Earth, we must rethink her resources and honor their worth. They are finite yet full of might. And if we move with wisdom, we can get this right. 今、母なる地球を守らねばならない。資源には限りがあるが、その鍵となるのは再利用だ。永遠の太陽と風を味方に。Challenges and solutions both are global. So bring your vision, your hands, your mind on common ground. Let's redesign together.
سنگاپورش هم واقعا جز شاهکاراشه ها. نگاه چه گویی درست کردن جلوش. کاش وقت میشد میتونستم برم داخلش هم ببینم. دیگه آخر تصمیم بر این شد که سنگاپور هم بیایم بریم. نیکا و والا رو هم پیدا کردم. هلندش چطور بود؟ هلندش خوب بود. یه قسمت خیلی قشنگ داشتش که حالا تو ویدیوها می‌بینیم. خیلی بزرگ نبود مثل مال عربستان و چین و اینا. آره 2-3 تا اتاق بیشتر نبود. آها اوکی. خب دیگه ولی این سنگاپور فکر کنم خیلی خفن باشه. بریم ببینیم چه جوریه. میگه آرزو تو برای دنیای آینده بنویس. دنیای بدون جنگ، صلح و آرامش. نگرش دار. حالا پرتش کنم اینجا. چی شد؟ فرستادن. آرزومون رفت جز جعبه آرزوهای مردم. چه باحال همه آرزوهامونو داره میفرسته تو هوا. این همه آرزوهایی که مردم نوشتن. یه نفر نوشته your mom. آره صدای ما رو میشنوی؟ صدامون اکو پیدا کرده. خیلی جالبه. نمیدونم اکوش تو دوربینم ضبط میشه یا نه. سنگاپور هم دیدیم. حالا دیگه فرار کنیم قبل از اینکه توی اون جمعیت گیر کنیم. این یکی از این غرفه هاست که کلی کشور رو با هم گذاشته توی یه دونه سالن. غرفه های کوچولو کوچولوه.
و اینم از تاجیکستان. ایرانو که امسال نیاوردن، یعنی خودشون بودجه نذاشتن، گفتیم حداقل تاجیکستان رو بیایم ببینیم. نگاه، دقیقاً چند هفته پیش توی تاجیکستان بودیم و از همین لباسای سنتیشون البته شکلای دیگه‌اش پوشیدیم و حسابی نوروز رو اونجا جشن گرفتیم. سلام، خوب هستین؟ شما ده. قربان شما. تازه از تاجیکستان اومدیم اینجا. شما تاجیکستان زندگی میکنین؟ تو دوشنبه؟ بسیار عالی. ما برای نوروز اونجا بودیم. بهترین تجربه نوروز. کشور انتیگوا باربودا. من الان ملکه انتیگوا باربودا. میدونی کجاست؟ یه جزیره است وسط کارائیب. آره. آنتیگوا و باربودا 2 تا جزیره کوچولو توی کارائیب که با هم دیگه یه کشورن. اینم یه سالن مینی غرفه های دیگه. اون طرف تاجیکستان و سایر کشورهای بودن که الان دیدیم. این طرف باز دوباره یه سری دیگه از کشورها اومدن، همه هر کدوم برای خودشون غرفه های کوچولو زدن. واسه همین تعداد کشورهایی که واقعا اینجا یه نمایندگی حداقل دارن خیلی بیشتر از تعداد کشورهایی هست که غرفه های کامل دارن. ولی خب ایران نه تو اینا بود نه تو اونا. واقعا حیفش. ایران میتونست یه جای کوچولو حداقل بده. نه دیگه، کسرشن. آره میخواد قشنگ خفن ترین زن رو داشته باشه و خفن ترین پاویلیون رو، ولی خب متاسفانه اینجوری کلا از بین کل غرفه ها در اومد دیگه. این همون مسیر خروجیه که دیروز توی ازدحام جمعیت داشتیم له می شدیم. این دفعه فقط چند دقیقه زودتر در اومدیم و دیگه داریم خیلی ریلکس توی جمعیت منطقی قدم میزنیم میریم سمت مترو. 24 ساعت قبل اینجا داشتیم له و لورده می شدیم. جای عارف و سارا هم خالی. آره اینجا قشنگ دیروز خسارمون رو کشیدن. تو آمریکا میری سینما چه تبلیغایی میبینی؟ تو ژاپن میری سینما چه تبلیغایی میبینی؟ کلن رو بیلبورداش همه انیمه هاشونو فقط تبلیغ کرده. اینو شبیه اون معبده تو کیوتو درست کردن که خیلی معروفه. آره مارکت کیوتو. مدام شراین هم داره. چه باحال. ویدیو کیوتو رو اگه دیده باشید با این معبد آشنایید. اگر هم ندیدین پیشنهاد میکنم ویدیو کیوتو رو ببینید چون واقعا شهر فوق‌العاده زیبایی بود تو ژاپن. باز دوباره من و نیکا آخر شبی پا شده اومدیم یه سوپرمارکت ژاپنی، چون نیکا دیشب یه سری چیزایی که دنبالش بود و پیدا نکرد. حالا اومدیم یه جا دیگر رو امتحان کنیم. اینم مرباهای ژاپنی که اینجوری درش رو باز میکنیم میذاری خودش بسته میشه. چفت چفت شد ها؟ آره. ایوه. مربای ارمس میگیرم میبرم که دیگه شیشه‌ش هم بعدا استفاده کنن. یادگاری از ژاپن. یاد چه گاری؟ ببین چقدر این تاپوش خوشگله. وای چشاشو نگاهی میکنه. ایوه این خدافزیش بود. من دوباره برگشتم تو خیابونای اوساکا که یه چرخی بزنم. نیکا خسته بود رفت خوابید. با اون که منم خیلی کم خوابی دارم، این چند روزه همش برنامه‌ها فشرده بود. چند روز آخر ژاپن خیلی برنامه داشتیم، خیلی کار داشتیم و خوابمون خیلی کم بود. فردا هم داریم برمیگردیم. خودم هم بعدم نمی اومد برم بخوابم، ولی وقتی که برگشتم هتل گفتم که من میدونم قراره خیلی زود دلم تنگ بشه برای این خیابونای باحال اوساکا و فکرم اینجا میمونه اگه بدونم که شب آخر نرفتم یه چرخی برای خودم پیاده بزنم. واقعا شما این خیابون رو ببینین چقدر رنگ و نور داره، چقدر جمعیت داره. من به شخص راه رفتن تو این خیابونا
انقدر برام جذابه که توی شانگهای که همچین تجربه‌ای داشتم سالها همینجوری فکرم پیشش بود تا وقتی که رفتیم هنگ کنگ و تایوان و یه چیزی مشابه اون تجربه‌ای که تو شانگهای داشتم و تونستم اونجا داشته باشم. و الان میدونم که اوساکا که یکی از باحال‌ترین جاهایی بوده که زندگی شبانه من تجربه کردم، میدونستم که اینجا رو حیفه که شب آخر توی خیابونا نباشم. دارم برای خودم راه میرم، یه ساعتی توی این خیابون باحال دوتنبوری قدم میزنم و دیگه بعدش برمیگردم هتل میخوابم که آماده بشیم برای فردا بریم با هم دیگه یه چرخ آخر توی ژاپن بزنیم. این همون ساختمان باحال است که دیروز یهو دیدیم و حسابی سورپرایزمون کرد. اصلا نمیدونستیم وجود داره، یهو اومدیم دیدیم عجب چیز باحالیه. چیزی که دیشب داشت روش اجرا میشد خیلی جذاب‌تر بود. اینجا یه فروشگاه خیلی متفاوته که میگن از شیر مرغ تا جون آدمیزاد توش پیدا میشه. توی ولاگ اوساکا باید دیده باشین چون نیکا و سارا اومدن اینجا. از شیر برز تا جون آدم. یه مرغ هم توش نداشت؟ از شیر مرغ تا جون آدمیزاد. آفرین. درسته؟ مرغ تا جون آدمیزاد. خریدی کردن و فیلم گرفتن. من خودم اون موقع نبودم، من و والا و عارف رفته بودیم کریوکی. حالا اومدم خودم توش چرخی بزنم چون خیلی تعریفش کردم. کاشکی از این تیشرت ها من زودتر دیده بودم و انقدر دوست داشتم یه تیشرت تم ژاپنی بخرم تو این سفر بپوشم. یه دونه داشتم، خواستم بیشتر بخرم ولی ندیدم تو جاهایی که رفتیم. این بازار رو باید زودتر کشف میکردم. هرچی میری بالا تمامی نداره، 8 طبقه است. خیلی جای خاص و عجیبیه. حالا تازه رسیدیم به مشروب فروشی و البته شمشیرهای سامورایی. بارونم گرفت ولی همچنان این خیابونای اوساکا زنده و باحاله. وقت رفتن شد و اینم از فرودگاه KIX اوساکا. حواستون باشه اوساکا 2 تا فرودگاه داره. این اتفاقی که برای ما افتاد برای شما نیفته. ما داشتیم خیلی خوش و خرم میرفتیم سمت اون یکی فرودگاه اوساکا. برم گرفتیم دیدم از هتل فقط 20 دقیقه است. گفتم خب دیگه الکی نیام با قطار و اینا بریم، 1 ساعت طول میکشه ولشون. بعد یهو وسط راه فهمیدیم که این یکی فرودگاه بوده. یعنی راننده پرسید که مطمئن شه و فهمیدم که واقعا این یکی فرودگاه بوده. دیگه 1 ساعت فاصله داشت و ما به خاطر اینکه نمیرسیدیم به پرواز اگه میخواستیم غیر از این بیایم به خود اوبر گفتیم بیارتمون. $200 شد هزینه 1 ساعت اوبر که ما رو بیاره این فرودگاه.
در صورتی که اگه از قبل میدونستیم با قطار میومدیم از نزدیک خود هتل خیلی مثلا در حد 5-6 دلار نفری میشد، همون قدم طول میکشید، چون قطاره خیلی سریع دارن برای این فرودگاه، ولی به شرطی که از ایستگاه درست زمان درست بیاد. دیگه این نکته هم خواستم بگم، KIX اون فرودگاهیه که اکثر پروازهای بین‌المللی ازش میره و میاد. چقدر ولی فرودگاهش قشنگه. آره، بعد فرودگاهش هم خیلی خوب و بهینه بود. ساکامونو خیلی راحت از سکیوریتی رد کردیم، لپتاپ نمیخواست در بیاریم، دستگاهش مدرنه، فرودگاه خوبیه. فقط پاسپورت منو نتونست بخونه، معطل شدیم. دستگاه داره برای پاسپورت خوندن ولی مال منو گیر کرد. دوباره برگشتیم به فرودگاه اینچئون سئول. پرواز برگشتمون رو می‌خواستیم از اوساکا بگیریم که دیگه نریم تا توکیو و بهترین راهش این بود که دوباره پاشیم بیایم کره و از سئول پرواز کنیم به الی، چون خود اوساکا پرواز مستقیم نداره به الی. یهو کاملا رندوم فهمیدیم وسط فرودگاه دارن نمایش اجرا میکنن. خلاصه دیگه ماجراهای ژاپنمون تموم شد. ژاپن رو ترک کردیم بعد از 2 هفته توی این کشور زیبا. دلمون تنگ میشه ولی قطعا دوباره برمیگردیم. خیلی جاهایی مونده که آره نرفتیم. واقعا ژاپن جز کشورهاییه که آدم خیلی بیشتر از این حرفا میتونه توش بمونه، با وجود زمان به نسبت خوبی که براش گذاشتیم، چون ما معمولا 13 روز برای یک کشور نمیذاریم، وقت نمیکنیم، ولی با وجود این زمانی که گذاشتیم خیلی حس کنیم ناقص مونده. خیلی آره. زیادی ناقص مونده. آره. حالا برمیگردیم انشالله و کاملتر میگردیم در سالهای آینده، بریم که دیگه فعلا یه استراحتی از سفر بکنیم تا سفر بعدی. گوش قرمز ایشون اصلا نذاری توی هیچ کدوم از ویدیوها، اصلا ابدا. گوش قرمز اگه ایشون قرمز شد اصلا ما نمیخوایم نشون بدیم، به خاطر گرمای هواه. آره گرمای هوا. من گوشم قرمز مشکلی نیست، اما گوش به بزرگی تو رنگ قرمز، بزرگی گوش کدومش میشه مثلا دیده میشه؟ به خاطر خلبان بودنشه، چون اینجوری میتونه تمرکز خیلی بیشتری روی تمام صداها و صداهای دور و بر داشته باشه. گوشش اصلا رادار لازم نداره، دریافت میکنه. دهنم ظلم میره برمیگرده، ظلم در حق بقیه است. روی جمع ما نشستیم، من انگار کردم هیچی نمیشنم، همه صداها رو میبلم. واسه همین برقه آروم و چیز حرف میزنم و بچه‌ها میگن صدا، چون صدای خودم قشنگ میشنوم، میره و برمیگرده. صدای منم میشه، صدای منو میاد میبلعه، خودم صدای خودم نمیشنوم. من روی راستی منم وقتی ما هم صداشو نمیشنویم، همه چی میره تو گوش من، مثل چیزه، مثل چال سیاهه. والا موقعی که به دنیا اومد یه گوش بود، بعد این گوشه اومد دست و پا در آورد. اول یه گوش به دنیا اومد بعد دست و پا در آورد، شد یه آدم تشکیل شد از این گوش. امروز هم تولد این گوشه. دبل گوشه. لو دیگه اسمم داره دیگه، الان می‌دونی دیگه اسمش لوده. دبل گوش. این گوش ببخشید من با اجازه شما این گوش خودتونه. این گوش اسم داره، از بچگی هم گذاشته، صاحبش هم گذاشته. البته این گوش صاحب این آدمه، نه این آدم. این گوش اسمش لوده. لوی چندم؟ لوی اول، لوی دوم. لوی اول، لوی دوم. لویه 16 و 17 انگلستان که میشناسیم. اونو بعد از من به میزان همون لویا
این گوشه تاثیرگذاره. حالا این درس رو میگیریم که ویسکی ژاپنی تاثیر خاصی میذاره. من هنوز نخوردم. تا حالا گوش دیدی صحبت بکنه؟ بعضی موقع ما با گوشش صحبت میکنیم. با اندازه 2 نفر صحبت میکنیم.